سلام به روی ماه تک تک شما عزیزای دلم. الهی هر کجا هستید شب و روزتون به خیر و شادی باشه. سحر هستم، راوی سرگذشت‌های شما در کانال جادوی داستان با سحر. خدا رو شکر که یه شب دیگه توفیق پیدا کردم تا با قسمت دیگری از سرگذشت فرشته مهمون خونه های گرمتون باشم. عزیزای دلم، ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال و معرفی اون به دوستان و آشنایانتون به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون. بریم بشنویم. چند قدمی اما بیشتر از خونه دور نشده بودم که صدایی به گوشم رسید. هی دختر، با تو هم. وایسا ببینم. با تعجب برگشتم و نگاهی به پشت سرم انداختم. مردی تقریباً 40 و چند ساله با اخمایی در هم اشاره‌ای به در می‌کرد و اسم آقامو می‌آورد و میگفت این خونه ماست. سری به نشونه بله تکون دادم. قدمی به سمتم برداشت و گفت دخترشی؟ زبونم دراز بود. ننه میگفت آخر سر همین زبون درازت کار دستمون میدی. مفتشی یا مسئول سرشماری؟ مرد سری به نشونه افسوس تکون داد. برو بگو اون بابای بی غیرتت بیاد دم در، کارش دارم. شونه‌ای بالا انداختم و پشتمو بهش کردم و گفتم من دارم میرم مدرسه. باهاش کار داری در خونه رو بزن. بعدم بی توجه به صدا زدن یه مرد دوون به سمت مدرسه رفتم. زور که برگشتم خونه با دیدن موتور رضا هیجان زده قدمامو تندتر کردم. رضا تنها برادرم بود. عین جونم دوستش داشتم. 100 بار خودشو سپر من کرده بود و نذاشته بود از دست آقا کتک بخورم. در حیاطو که باز کردم با دیدن ننه که روی پله نشسته بود و بلند گریه میکرد شوکه شدم. هول افتاد به دلم که نکنه بلایی سر داداش رضا اومده. دویدم جلو و نگران گفتم چی شده ننه؟ رضا کجاست؟ داداش. رضا با اخمایی در هم از اتاق بیرون زد. منو که دید لبخند محوی زد. خوبی فرشته؟ مدرسه بودی؟ سر تکون دادم و گفتم آره. ننه چرا گریه میکنه؟ رضا کلافه لیوان آبی داد دستش. آقا رو بردن. با تعجب گفتم یعنی چی بردن؟ کی برده؟ کجا برده؟ با خودم گفتم حتما مامورا اومدن و اون آتشخالای آقا رو پیدا کردن و با خودشون بردنش. ننه کوبی تو سرش و با گریه گفت تو که رفتی مدرسه یا از خدا بی خبری در خونه رو زد. در رو که باز کردم گفت برو بگو نعیم بیاد. گفتم تو کی هستی؟ چی کارش داری؟ بدون اینکه جوابمو بده رفت. 1-2 ساعت بعدش یکی با مشت به در کوبید. با خودم گفتم حتما صاحب خونه است. اومده سراغ اجاره عقب افتاده. در رو که باز کردم 3 مرد قلچماق ریختن تو خونه. آقا 2 جون داشت کتک زدن. هرچی جیغ زدم و کمک خواستم کسی به داد نرسید. اون مردی که اول صبح اومده بودم همراهشون بود. ایستاده بود یه گوشه و اون وسیله توی دستشو میکشید. خوب که بابا تو زدن. گفت ببریدش تو ماشین. افتادم دنبالش. به پاش افتادم. التماسش کردم. گفتم کجا میبری شوهرمو؟ اولش که اصلا جوابمو نمیداد. آقا تو انداختن عقب یه وانت. بعدم مرده گفت ننه که به اینجای حرفش رسید رضا با اعتراض گفت بس ننه، لازم نیست کل ماجرا رو واسش بگی. فرشته برو سر درست. رو حرف داداش رضا نمیتونستم حرفی بزنم. چشمی گفتم و وارد اتاق شدم. صدای ننه رو شنیدم که گفت چه خاکی به سرم بریزم رضا. تو بگو از کی کمک بخوام؟ به کی رو بزنم؟ اگه ببرم بلایی سرش بیارن چی؟ رضا ناراحت گفت ماجرای این زن چی بود؟ اصلا اسمی ازش نشنیده بودی؟ چرا آقام بعد از این همه سال دست نمیکشه از این کاراش ننه؟ ننه بعد از مکث کوتاهی گفت 1-2 بار تو حالت خماری اسمش آورده بود. من که جرئت نداشتم ازش سوال کنم. یه بار پرسیدم همیرا کیه؟ افتاد به جونم حالا نزن و کی بزن. با شنیدن صدای آسیه مجبور شدم دست از فضولی بردارم و برم داخل. آسیه ظرف سیب زمینی رو گذاشت جلوم و گفت جای فالگوش ایستادم بیا اینا رو پوست بگیر. کنجکاو گفتم آقا رو کی برده؟ فریده مشغول تا کردن لباسا شد و چشم و ابرویی برای آسیه اومد که یعنی ساکت باش و چیزی نگو. کفری گفتم فقط من غریبم دیگه. همتون میدونید. آسیه با پاش لگدی به پام زد و گفت تو هنوز بچه‌ای. این حرفا به تو نیومده. آقا یه کار اشتباهی کرده اومدن بردنش. باقیش دیگه مهم نیست. اینا رو خورد کن بده فرید سرخ کنه. بعدم با تهدید به فریده گفت که حق نداره حرفی به من بزنه. جو خونه به شدت سنگین بود. جز من هیچ کس لب غذا نزد. رضا رفته بود دنبال یکی که بتونه خبری از آقام بگیره و ننه هم داشت گریه میکرد و دخترها مدام دلداریش میدادن. هوا تاریک بود وقتی رضا برگشت. ننه چشم انتظارش بود.
تا صدای در رو شنید دوید تو حیاط. منم دنبالش رفتم ببینم چیزی دستگیرم میشه یا نه. اما هر دو نفر اونقدر آروم حرف میزدن که هیچی نفهمیدم. فقط بعد از شنیدن حرفای رضا ننه انگار بیقرارتر شد که گریه‌هاش بیشتر شد. از آقام خبری نبود. نه اون روز نه روزای بعدش. جز من انگار همه بیقرار برگشتنش بودن. جز منی که هیچ دل خوشی ازش نداشتم. حتی میتونستم بگم دوستشم نداشتم. چطور میتونستم مردی که هر چند وقت یه بار به یه بهونه بی خود ما رو زیر باد کتک میگرفت و دوست داشته باشم؟ 10 روزی از اون روزی که آقا ناپدید شده بود گذشته بود. ننه و رضا رفته بودن پاسگاه و گزارش داده بودن که چند نفر ریختن خونه و آقا رو بردن. چند باری هم مأمور اومده بود ننه و همسایه ها رو سوال جواب کرده بود. اما هنوز خبری از آقام نبود. بعدی ماجرا اینجا بود که هیچ کس نمیدونست اون آدما کی بودن و آقا رو اصلا کجا بردن. رضا هم چند روزی کارو بارش رو ول کرده بود و با موتور تو خیابونا میچرخید بلکه از دوست آشنا بتونه ردی از آقام پیدا کنه. یادم روز جمعه بود و ننه داشت با غصه اناردون میکرد تا رو بگیره. منم کنارش نشسته بودم و به حساب خودم کمکش میکردم. صدای مشت‌های پی در پی که به در کوبیده میشد باعث شد ترسیده از جا بپرم. ننه سیلی به صورتش کوبید و گفت خدا رحم کنه. معلوم نیست این بار کیه. پشت سرش به سمت حیاط رفتم. ننه با احتیاط در رو باز کرد. از پشت سرش سرکی کشیدم و دیدم صابخونه است. با اخمایی در همان طلبکار. تا چشمش به ننه افتاد برگه‌ای رو گرفت جلوش. حکم تخلیه است. 6 ماه اجاره منو ندادی. خسته شدم بس که اومدم در خونت. والا من از اجاره این خونه خرج زن و بچه‌مو میدم. گناه نکردم دلم به حالت سوخته که. ننه افتاد به خواهش و التماس. تو رو خدا عباس آقا 1 ماه دیگه به من فرصت بده. به خدا نعیمو بردن. چند تا از خدا بی خبر ریختن تو خونه، هم زدنش هم بردنش. هیچ خبری ازش ندارم. من و 4 تا بچه که تو خیال کن بچه یتیمن. خودت میدونی حقوق رضای بیچاره هم کفاف خورد و خوراک ما رو نمیده. عباس آقا مشتی به در کوبید و فریاد زد. اون نعیم بی پدر وقتی بود مگه خرجی بهت میداد؟ اون تهش یه خرجم میذاش رو دستت. منو بازی نده خانم. من دیگه خسته شدم بس که اومدم به دعوا و التماس واسه پولی که حقمه. بعدم با تهدید گفت 3 روز دیگه خونه رو خالی کردی که کردی. نکردی خودم میام وسایل تو میریزم تو کوچه. اجاره این 6 ماه هم سگخور. خیال میکنم دادم مستحق. این آخرین لطفیه که تو عالم همسایگی بهت میکنم. اینو گفت و در رو محکم به هم کوبید. ننه پشت در نشست و زد زیر گریه. با غصه نزدیکش شدم. حالا چی میشه ننه؟ باید کجا بریم؟ گریه ننه شدت گرفت و گفت سر خاک آقام کجا بریم؟ اصلا کجا رو داریم که بریم؟ صدق سر آقای بی غیرتت نه فامیل واسم مونده نه آشنا و دوست. ای خاک بر سر من که دل دادم به دل همچین مرد بی غیرتی. اولین باری بود که ننه اینجوری آقا رو به فحش میبست. اینقدر فشار روش بود که هرچی از دهنش در اومد نثارش کرد. سر زور که رضا خسته از سر کار برگشت، ننه همونجا تو حیاط ماجرای اومدن صاحب خونه رو بهش گفت. رضا توی مکانیکی کار میکرد. دستاش همیشه سیاه بود و خودش هم همیشه خسته کار. حقوق چندانی هم نداشت. همون حقوق کمش رو هم 2 دستی تقدیم ننه میکرد. رضا با غصه خیره شد به موتور قراضه‌ای که با 1000 جور قرض و بدهی خریده بود و بیمیل گفت میخوای موتورمو بفروشم ننه؟ ننه آهی کشید. نه ننه، الهی تصدقت بشم. این موتور وسیله دستته. بعدم مگه اینو چند میخرن؟ تهش اجاره 3 ماه هم باهاش بدیم. بعدش چی؟ نعیمم که خدا خیرش نده معلوم نیست کجاست. گوشه ی حیاط نشسته بودم و سرم گرم چنگ زدن به لباسا بود. اما همه ی هوش و گوشم به حرفای ننه و رضا. ننه کمی دست کرد. بهتر نیست برگردیم ده. بالاخره اونا خانواده‌شن. بفهمن گم و گور شده یه فکری به حالش میکنن. به خدا که از اولم اشتباه کردیم موندیم اینجا. همون موقع که نعیم نشست پای بساط باید میرفتم آقاشو میآوردم بالا سرش تا آدمش کنه. هرچی نباشه اون آقاشه. درسته از من بیزاره. ولی اگه میفهمید بچهش به این راه افتاده یه کاری میکرد برامون. رضا بعد از سکوتی کوتاه گفت میدونی چی تو ده در انتظارت ننه؟ درسته؟ ننه سکوت کرد و خیره شد به یه نقطه. من تا اون روز خانواده آقامو ندیده بودم. به دیدن آقای همیشه خمارم عادت کرده بودم. جوری که فکر میکردم آقام از روز اول اون حال و روزش بوده. اما گاهی آسیه که دختر بزرگ خونه بود واسمون از روزای خوش زندگیشون میگفت. از روزایی که آقام در بند اعتیاد نیفتاده بود. توی کارخونه بزرگ کار میکرد و تمام تلاشش رو برای شادی خانواده‌اش میکرد. آسیه میگفت آقا مرد بدی نبوده. رفیقای ناباب به این روز انداختنش و من حتی نمیدونستم رفیق ناباب یعنی چی. انگار همه چیز بعد از تولد من شروع شده بود.
بیکار شدن آقام از کار و افتادن دنبال کاری که بتونه یه شب ره 100 ساله رو طی کنه بیچارش کرده بود. ننه میگفت یا از خدا بی خبری به آقات پیشنهاد میده یه سال بشه ساقی تا بارش رو ببنده و کسب و کار خودش رو را بندازه. اما آقام هنوز هفته به ماه نکشیده خودش آلوده شده بود و به جای راه انداختن کسب و کارش خونه نشین شده بود و ننه با کلفتی در خونه مردم خرجمون رو میداد. اصلا واسه همینم بود که ننه بعد از من دیگه حامله نشده بود، وگرنه آقام شب و صبح به جونش غر میزد که باید یه پسر دیگه واسم بیاری تا اسای پیریمون باشه. منتها ننه میگفت یکی دیگر رو بیارم بدبخت کنم که چی بشه. همینا رو بتونم به سرانجام برسونم خدا رو شکر میکنم. اون اوایل که رضا سنش کم بود ننه دست به هر کاری میزد. تو خونه یه مردم کار میکرد. لباساشون رو میآورد خونه، میشست و خشک میکرد و اتو میزد و مرتب تحویل میداد. بعدها شروع کرد به درست کردن ترشی و شور تو زمستون و مربا و رب تو پاییز و تابستون. گاهی هم سبزی پاک میکرد و خورد میکرد و سرخ میکرد و میرفت قسمت‌های عیون نشین شهر میفروخت. یه مدت غذای خونگی درست میکرد و میرفت سمت ترمینال شهر و یه مدت هم بافتنی میبافت و تو زمستون حسابی سر خودش رو شلوغ میکرد. خلاصه که هرچی آقام بی‌آر و بی غیرت بود ننه غیرت داشت. میگفت صورتمو با سیلی سرخ میکنم اما دست جلوی خودی و غریبه دراز نمیکنم. 12 ماه سال از درد گردن و دست و کمر تو خفا ناله میکرد، اما جلوی ما لبخند میزد و دردشو تو خودش میریخت. بزرگتر که شدم کم کم ننه از کار افتاده شده بود. شستن لباس و کارای سنگین باعث کمر درد و گردن درد شده بود و کمتر میتونست کار کنه. رضا که بزرگتر شد درسشو نصف نیمه رها کرد و رفت و مکانیکی ایستاد به شاگردی. اوستاش هم یه موتور قراضه داشت که بهش فروخته بود و شده بود وسیله دست رضا که هم باهاش واسه ننه خرید میکرد، هم گاهی مسافر میبرد تا خرج بنزینش در بیاد. هرچند ننه دلش میخواست رضا درس بخونه. میگفت دوست دارم پسرم واسه خودش کسی بشه، مهندسی، دکتری، چیزی. اون وقته که خستگی تموم این سالا از جونم در میاد. منتها رضا نمیتونست دست رو دست بذاره و ننه خرجی خونه رو بده. خلاصه که روزگار ما اینجوری میگذشت. اگه یه دست لباس می‌خریدیم اونقدر ننه با دقت می‌شست و لکه گیری می‌کرد که نمی‌ذاشت ذره آسیب ببینه. اگرم لباسی با آسیه کوچیک می‌شد نصیب فریده می‌شد و اگر به اون کوچیک می‌شد نصیب من. اونقدر ننه ما رو قانع بار آورده بود که حتی از یه بر کاغذ سفیدم نمی‌گذشتیم و ازش استفاده می‌کردیم. هرچند من گاهی به جون ننه غر می‌زدم، اما چون تو محله‌ای زندگی می‌کردیم که همه سطح مالی اندازه ما داشتن، فقر و نداری ما زیاد به چشم نمی‌اومد و ما هم کم توقع بودیم. رضا تمایلی به برگشت به ده نداشت. هرچند من نمیدونستم اون دهی که ازش حرف میزنن کجاست و اون آقا جونی که آسیا از جدیتش میگفت چه شکلیه. فقط میدونستم که آقا جون با ازدواج آقام و ننه مخالف بوده و بعد از اینکه آقام به حرفش گوش نکرده و با ننه ازدواج کرده، آقا جون اونو از خونش بیرون انداخته. آسیه میگه وقتی بچه بودم یه بار رفتم ده. حتی آقا جون رو هم دیده بود. میگفت هیچ کس تو اون خونه رفتار مناسبی باهاشون نداشته. و در نهایت دست از پا دراستر برگشته بودن شهر. آسیه همیشه از خونه یه بزرگ ده و خدم و حشم آقا جون تعریف میکرد. هر کی نمیدونست انگار 1 سال اونجا زندگی کرده بود. میگفت خونه باغ آقا جون یه حیا داره 10 برابر خونه ما. تا دلت بخوادم درخت هلو و سیب و گیلاس و بادوم داره. میوه‌هایی که ما فقط اسمشو میشنیدیم و هیچ وقت توان خریدشو نداشتیم. 3 روز مهلتی که صابخونه داده بود عین برق و باد گذشت. این وسط هر کسی به فکر خودش بود. رفتن از اون محله خوشایند هیچ کس نبود. هرچند محله خوبی نبود، ولی هر کس دلیلی برای موندنش داشت. در واقع هر کسی به فکر خودش بود. آسیه به فکر پسر همسایه‌ای که 2 بار باهاش نامه رد و بدل کرده بود و امید داشت بیاد خواستگاریش و اونو از فقر و فلاکت نجات بده. فریده به فکر عشقی که به دوست رضا داشت و من به فکر درس و مدرسه‌ام و ننه به فکر یه سرپناه و رضا در واقع تو فکر هممون بود. میگفت من خودم تو مکانیکی هم میتونم بخوابم، اما فکر و خیال ننه و 3 خواهرش تو سرش بود و میخواست بهترینا رو برام فراهم کنه، ولی بدون پول نمیشد کاری کرد. ننه از صبح زود که بیدار شده بود هراسون بود. گوش به زنگ بود ببینه رضا تونسته خونه پیدا کنه یا نه. دم ظهر که شد قبل از اومدن رضا سر و کله صابخونه پیدا شد. عباس آقا این بار با 2 تا از قلچماق‌های محل اومده بود. ننه با گریه و التماس سعی میکرد جلوشو بگیره، اما عباس آقا زده بود به سیم آخر. بی توجه به بارونی که لحظه به لحظه شدیدتر میشد، وسایلی که نصف نیمه جمع کرده بود رو دونه دونه پرت کرد وسط کوچه. ننه گریه میکرد و همراه آسیه و فریده سعی میکرد بخشی از وسایل خونه رو از دستش نجات بده،
همسایه‌ها هم تماشاچی بودن. یه عده از روی پشت بوم و یه عده هم از در و پنجره‌های خونه‌هاشون سرک می‌کشیدن. محض رضای خدا یه نفرم جلو نیامد تا کمکی بهمون بکنه. از شدت ابری بودن هوا و بارون و رعد و برق وسط ظهر هوا تاریک شده بود و بارون لحظه به لحظه بیشتر. ننه هیچ جوره حریف عباس آقا نشد. اونقدر فشار روش بود که برای اولین بار آقامو نفرین کرد. الهی جنازتو واسم بیارن نعیم. منو با 3 دخترات ول کردی وسط جهنم و خودت معلوم نیست کجا رفتی. آسیه که همیشه طرف آقا رو میگرفت بازوی ننه رو گرفت. چی کار به اون بدبخت داری ننه؟ خودش معلوم نیست کجاست اصلا. بعد با بغض ادامه داد. اصلا شاید بلایی سرش آوردن. با حرص گفتم هیچکی سر آقا بلا نیورده. اون ما رو ول کرد و رفت آسیه. آقا به جز خودش به هیچ کس فکر نمی‌کنه. آسیه نیشگون سفتی از بازوم گرفت و با حرص گفت خفه شو. زبون در آوردی؟ هیچی نگو. با گریه گوشه‌ای نشستم و چادر ننه رو روی سر خودم و فریده انداختم تا کمتر خیس بشیم. اما بارون اون موقع سال مگه شوخی داشت با کسی؟ 10 دقیقه نشده بود که این موش آب کشیده شدیم. آب انگار تا عمق جونم نفوذ کرده بود و از شدت سرما دندونام محکم به هم میخورد. فریده دست دورشونم حلقه کرد و منو چسبون به خودش و با بغض نالید نکنه داداش رضا نیاد. نکنه اونم عین آقا ولمون کنه و بره. گفتم میاد فریده. داداش رضا هیچ وقت تنهامون نمیذاره. اونو با آقا قیاس نکن. اما دروغ چرا؟ میترسیدم از اینکه داداش رضا هم بره خونه ی رفقاش و ما تو کوچه بمونیم. شب که میشد کوچه ی تنگ و باریک ما که وسطش پر از لجن بود به شدت ترسناک میشد. جوری که اگر جونم هم میگرفتن بعد تاریکی هوا از خونه بیرون نمیزدم. شاید 1 ساعتی زیر بارون موندیم. کم کم که بارون بند اومد سر و کله رضا پیدا شد. موتورش زیر پاش نبود و داشت دوون به سمت ما می اومد. تا دیدمش از جا بلند شدم و با گریه سمتش دویدم و فرو رفتم تو بغل امنش و گریم شدت گرفت. رضا دستی به کمرم کشید و بوسه‌ای به موهام زد و نگران گفت اون عباس نامرد تو بارون وسایل رو ریخت تو کوچه. بقیه کجا؟ اشاره‌ای به تیر چراغ برق کردم. اونجا زیر چادر. موتورت کجا داشت؟ رضا آهی کشید. فروختمش آبجی. یه جا رو پیدا کردم. اوضاع بارون ماشین گیرم نیومد بیام دنبالتون. اینا رو گفت و دستمو گرفت و هر دو رفتیم سمت ننه و دخترا. ننه با دیدن رضا با گریه از جا بلند شد. قربون قد و بالات برم مادر. کجا بودی تو؟ اون عباس نامرد ببین چی به سر زندگیمون آورده. تو این سرما و بارون کجا بریم مادر؟ جایی رو پیدا کردی؟ رضا سری تکون داد. پیدا کردم ننه. پیاده نیم ساعتی راه تا اونجا. یه زیر پله است. کوچیکه اما از هیچی بهتره. ننه با شوق گفت الهی خیر از جوونیت ببینی. بیا ننه. و دست کرد از توی گوشش یه گوشواره سبک عین پرکاه بیرون کشید و با بغض گفت این یادگار مادر خدا بیامرزمه. گذاشته بودم واسه روز مبادا. به سختی از دست آقا دور نگهش داشتم. ببر بفروش یه ماشین کرایه کن وسایلمونو ببره. رضا مکسی کرد. باشه ننه. وایسا یکم صبر کن. بذار ببینم کسی از همسایه‌ها راضی میشه اینا رو بذاریم تو خونشون. بارون که بند اومد خودم میام دنبالشون و وسایلو میارم. و اینطور شد که رضا با یکی از همسایه‌ها صحبت کرد و با 1000 جور خواهش و تمنا راضیش کرد وسایل تو انباری خونشون بمونه تا فردا. بعدم ماشینی کرایه کرد و ما رو برد چند تا کوچه پایین‌تر از جایی که زندگی می‌کردیم. چند تا کوچه پایین‌تری که انگار خود جهنم بود. خونه‌ها به مراتب کوچیک‌تر و محله به شدت کثیف‌تر بود. بوی اون زهرماری که می‌کشیدن کل محله رو گرفته بود. رضا انگار شرمنده بود بابت جایی که ما رو برده. چون مدام با نگرانی به اطراف نگاه می‌کرد. ولی خب پول ما به زور قد همون آلونک زیر پله‌ای بود که سر جمع 10 متر هم نبود. یه در کرم رنگ کوچیک باز می‌شد و چند تا پله می‌خورد و میرفت پایین. اونجا یه در آهنی زنگ زده بود که باز می‌شد به اتاقی که رضا اجاره‌اش کرده بود. یه اتاق دود زده که دیوارش انگار نم و کپک زده بود و هیچ روزنه نوری هم نداشت. من که دلم نمی‌اومد داداش رضا رو ناراحت کنم واسه همین هیچی نگفتم. اما آسیه شروع کرد به غر زدن. این خونه است یا لونه موش داداش؟ ننه تشری بهش زد. آقات وزیر و وکیل بوده و ما خبر نداشتیم. با پولی که ما داریم همینم از سرمون زیاده. اینقدر ناشکری نکن. آسیه اما حق به جانب گفت. واسه چی نمیریم ده ننه؟ آقا جون بفهمه آقا رو گرفتن فکری به حال ما میکنه. حتی شاید بگرده خودش آقا رو پیدا کنه. با حرص گفتم آقا پیدا بشه چی میشه؟
به قول عباس آقا تهش که خرج به خرجای ما اضافه میشه. اینجا خیلی هم خوبه. دست داداشم هم درد نکنه. و آویزون گردن رضا شدم و محکم صورتش رو بوسیدم. رضا سرخ شده کمی ازم فاصله گرفت و دست روی جای بوسم گذاشت و گفت ببخشید دیگه. توانم در همین حد بود. یه مدت اینجا بمونیم بعد کم کم از اینجا بلند میشیم. ننه میونه را گرفت و مانع جنگ و دعوای ما شد. شب را همونجا موندیم. نه تو شکی داشتیم نه بالشی. روی زمین خوش خوابیدیم تا بارون بند بیاد و رضا بره وسایلمون رو بیاره. فردای اون روز صبح زود وقتی برای رفتن به مدرسه از خواب بیدار شدم، رضا داشت کفشش رو میپوشید تا بره وسایل رو بیاره. رفتم جلو و گفتم لباس مدرسه یام خونه است داداش. چطور برم مدرسه؟ رضا نگاهی به سر و وضعم انداخت. لباست که خوبه. میخوای به مدیر بگو اسباب کشی داشتیم، شاید بذاره با همین لباس سر کلاس بشینی. اگرم فکر میکنی رات نمیدن، با من بیا بریم وسایل رو جمع کنیم. اینقدر رضا رو دوست داشتم که رو حرفش حرف نزدم و راه افتادم دنبالش تا بریم وسایل رو بیاریم. اونقدر وسیله نداشتیم که کارمون زیاد طول بکشه. ظهر نشده اتاقک زیر شیروانی پر شد از وسایل. کلی از لحاف تشک و وسیله های دیگه جا نداشتن که صاحب خونه اجازه داد گوشه انباریش بذاریم. و البته بابتش یه مقدار کشید رو اجاره خونه. مسترا تو حیاط بود و مطبخ هم نداشتیم. ننه یه گاز پیکنیکی داشت که همونو تو حیاط راه انداخت واسه غذا درست کردن. اونقدر هم دستمون پر نبود که پلو و خورش بخوایم درست کنیم. غذامون معمولاً 2 پیازه آلویی، رب و تخم مرغی، عدسی چیزی بود. واسه همونم ننه اونقدر با قناعت لقمه میگرفت تا ماها سیر بشیم. یکم که تو اون خونه جا افتادیم، ننه دوباره کارش رو از سر گرفت. ترشی مینداخت، سبزی قرمه سبزی پاک میکرد و خورد میکرد و سرخ میکرد و میفروخت. خوبی اون خونه این بود که یه حیاط کوچیک مختص خودمون داشت و ننه همه کاراشو تو حیاط میکرد و ما هم کمکش میکردیم. با راهنمایی رضا گاهی لقمه‌های کوکو سبزی درست میکرد و رضا بعد کارش میبرد تو محله‌های مختلف میفروخت. سود چندانی نداشت، اما خب از هیچی بهتر بود. یعنی ننه دلش گرم بود که کمک خرج پسرش شده. این وسط آسیا اما مدام غر میزد. خسته بود از شستن و خورد کردن سبزی. همش میگفت باید بریم پیش آقا جون تا هم آقامونو پیدا کنه، هم ما از این فلاکت نجات پیدا کنیم. و البته ننه هم داشت یواش یواش خام میشد. مخصوصاً که هیچ خبری از آقام نبود و اصلا معلوم نبود کجا غیبش زده. ننه حتی آدرس خونه جدید رو به عباس آقا داده بود تا اگر روزی آقام برگشت بتونه ما رو پیدا کنه. اما 1 ماه شده بود و به طرز عجیبی آقام نیومده بود. دیگه منم کم کم داشتم نگرانش میشدم. رضا هر روز به پاسگاه سر میزد، اما خبری از آقام نبود. آخرش هم مقاومت ننه تموم شد. یه شب موقع شام خوردن وقتی رضا تازه خسته و کوفته از سر کار برگشته بود و داشت یه لقمه نون و پنیر میخورد، ننه یه دفعه با صدای بلندی زد زیر گریه. با تعجب نگاش کردیم و رضا با ناراحتی گفت چی شده ننه؟ واسه چی گریه میکنی؟ ننه با 4 قدش آب دماغشو پاک کرد. دلم داره از غصه میتره که رضا. شب و روز ندارم از فکر آقات. میگم نکنه واقعا بلایی سرش آوردن. شنیدی که اون مرد چی میگفت؟ میگفت شاید آقا جونت بتونه پیداش کنه. درسته از ما بیزاره. اما نه این پسرشه. از پسرش که نمیگذره. اونم وقتی بفهمه جونش در خطره. تا همین الانم اشتباه کردیم نگفتیم. اگه بلایی سر نعیم بیاد چی به سر ما میاد؟ چیکار کنم ننه؟ اگه میخوای بریم ده میدونی که من حرفی ندارم. ولی تهش حرفش رو شما میخوری. ننه با گریه گفت حرفش نبم. چه ایرادی داره؟ اگه بتونه نعیم رو پیدا کنه اصلا بیاد بزنه تو دهن من. رضا بیمیل عقب کشید. باشه ننه، بذار ببینم اوستا به مرخصی میده. فردا یا پس فردا یه سری به ده میزنیم. من و شما. اگه همه چیز خوب بود بعد دخترا رو میبریم. ننه انگار دنیا رو بهش دادن. با شوق لقمه رو از روی سفره برداشت و داد دست رضا. الهی من پیش مرگت بشم عزیز مادر. بیا اینو بخور، گرسنه نمونی. رضا بیمیل لقمه رو خورد. اما من میتونستم از چشماش بخونم که هیچ دوست نداره به ده برگرده. علتشو شاید فقط خودش میدونست. فردای اون روز با اصرارای ننه رضا مرخصی گرفت و قرار شد عصر همون روز راهی ده بشن. ننه بهترین لباسشو پوشید. چادر گلدارشو سرش کرد و موهاشو فرق وسط زد. میخواست آبرومندانه به دیدار قوم شوهرش بره. آسیا هم مدام خودخوری میکرد که چرا ما رو نمیبرید. میگفت حداقل منو ببرید که آقا جونو قبلا دیدم. مدام از بزرگی خونه و ثروت آقا جون میگفت و ما دوتا رو هم وسوسه میکرد. در آخر اما رضا فقط همراه ننه راهی شد و ما هم قول دادیم خونه بمونیم و حواسمون به سفارشای ننه باشه. فردای اون روز جمعه بود. آسیه 10 بار تا جلوی در رفته بود و
برگشته بود و شاکی بود که چرا خبری از رضا و ننه نشده. داشتم به غذای توی تاب ناخنک می‌زدم که آسیه دوون دوون اومد تو اتاق. وای اگه بدونید کی اومده. بی‌حوصله گفتم لابد ننه و رضا. آسیه با صدا خندید. رضا با ماشین اومده، با یه ماشین گنده خارجی، حتما مال آقا جونه. صدای سلام رضا که بلند شد سری از جا پریدم و به سمت در اتاق دویدم. آسیه راست میگفت. یه ماشین بزرگ و کشیده سرمه‌ای رنگ جلوی در بود و رضا از اون ماشین پیاده شده بود. رضا که تعجب ما رو دید با خوشحالی گفت ننمون خونه آقا جون، منم اومدم شما رو ببرم. آسیه دستاشو به هم کوبید و با شوق گفت یعنی آقا جون ما رو قبول کرد؟ راضی شد بریم ده؟ رضا دوباره شیرین خندید و گفت آره، شما هم لازم نیست چیزی جمع کنید، در حد 1-2 دست لباس و وسایل شخصی. از خوشی روی پاهام بند نبودم. دویدم کیف مدرسه‌م و برداشتم و کتابامو چپوندم داخلش و با هیجان گفتم مدرسه من چی میشه داداش؟ رضا دستی به موهام کشید و با محبت گفت آقا جون خودش میاد پرونده‌تو میگیره، تو ده میتونی بری مدرسه. از خوشحالی گریم گرفت. حرف آسیه رو که باور نمی‌کردم. واسه همین از رضا سوال کردم مگه ده مدرسه داره؟ میگم واقعا آقا جون خیلی پول داره؟ این ماشین گنده مال خودشه؟ خونش خیلی بزرگه؟ آسیه راست میگه پر از درخت میوه است. یعنی اونجا میتونیم اتاق داشته باشیم؟ دیگه لازم نیست ننه ترشی و شور بندازه. رضا قاقاه شروع کرد به خندیدن. هی بابا چقدر سوال میکنی؟ برو وسایلتو جمع کن، راننده جلو در منتظره. احساس میکردم همه چیز خواب و رویاست. فقط تو قصه ها همچین چیزی ممکن بود. مگه میشد مایی که تو حسرت داشتن یه 3 چرخه قراصه بودیم حالا سوار ماشین بشیم؟ اونم چی؟ یه ماشین خارجی که کل اهل محل دورش جمع شده بودن. رضا قرار شد بعداً برگرده و خونه رو تحویل بده و وسایل اندکش رو بفروشه. ما هم با وسایل شخصیمون از اون اتاقک تاریک و نمور بیرون زدیم. وارد کوچه که شدیم هیجان زده گفتم اسم این ماشین چیه داداش؟ خیلی گرونه؟ رضا سری تکون داد. اسمش بیوکه. ماشین آمریکاییه. هر کسی نمیتونه سوار همچین ماشینی بشه ها. پس بدو معطل نکن. وقتی سوار ماشین شدم دلم میخواست از خوشی جیغ بزنم. اونقدر صندلیاش نرم و راحت بود که میشد همونجا خوابید. دیگه نه درس و مدرسه واسم مهم بود، نه آخر و عاقبت آقام. آسیه اما انگار دلنگران تر از ما بود که وقتی از شهر زدیم بیرون انگار هیجانش فروکش کرد که با غصه گفت داداش خبری از آقا نشد؟ رضا در حالی که جلو کنار راننده نشسته بود سری تکون داد. آقا جون با وکیلش اومدن همینجا. خودشون قراره دنبال این ماجرا رو بگیرن. منم شما رو میرسونم، برمیگردم همینجا تا بهشون کمک کنم زودتر آقا رو پیدا کنی. رضا که اینو گفت دل آسیه آروم گرفت. منم دستم رو گذاشته بودم زیر چونم و داشتم به جاده پاییزی نگاه میکردم. دهی که رضا ازش حرف میزد حدوداً 1 ساعتی با شهر فاصله داشت. یه روستای سرسبز پر از باغ و چشمه و درخت و پرنده. انگار اون ده رو از دل قصه ها بیرون کشیده بودن. خونه ی آقا جون تو دامنه یه کوه بود. یه خونه بزرگ به ارث رسیده از جد پدریش که خانه آبادی بود. گویا آقا جون ساختمون اصلی عمارت رو چند سال قبل کوبیده بود و از نو ساخته بود. نمای ساختمون سنگ مرمر سفید بود و انگار تو دل کوه می درخشید از قشنگی. جلوی درش که رسیدیم آسیه که انگار خودش رو راهنمای راه میدونست و از وقتی وارد ده شده بودیم مدام با غرور از قشنگی ده تعریف میکرد با شوق گفت این ساختمون نوسازه. وقتی من اومدم اینجا یه عمارت خشتی و قدیمی بود. درخت‌ها رو میبینید؟ اونا همش درخت هلو و آلو و گیلاسه. درخت بادوم هم دارن. وای کاش تابستون میومدیم اینجا. رضا که شوق و ذوق ما رو دید به سمتمون برگشت. فقط الان نیست که آقا جون قبول کرده ما برای زندگی بیایم اینجا. یعنی واسه همیشه بمونیم اینجا. با خنده به فریده که از من و آسیه آروم‌تر بود نگاه کردم. شنیدی فریده؟ یعنی بدبختی و نداری تموم شد. وای خدا، کاش میتونستم این خونه رو نشونه سمیرا و بهجت بدم. هرگز باور نمیکنن. خنده از لبام دور نمیشد. ماشین جلوی در سیاه رنگی از حرکت ایستاد. راننده تکبوقی زد و کمی بعد مرد میان سالی در رو باز کرد که با شوق گفتم آقا جونینه. آسیه با اکراه گفت وای خدا، خیلی احمقی فرشته. اولا که آقا جون رفته شهر، بعدم آقا جون با این همه مال و منال میاد در خونه رو باز کنه. من که گفتم این خونه پر از خدم و حشمه. اینم حتما از خدمه خونه است. ماشین از مسیر سنگ فرشی گذشت و انتهای حیاط از حرکت ایستاد. دیگه طاقت نیاوردم.
سری از ماشین پیاده شدم و نگاهی به اطراف انداختم. در چوبی ساختمون اصلی باز شد و ننه به سرعت به سمتمون اومد. جلوتر از همه دویدم و خودم رو انداختم تو بغلش و گفتم ننه، دیدی با چه ماشینی اومدیم؟ اینقدر تو ماشین راحت بود که نگو. ننه، ما قراره تو این خونه زندگی کنیم؟ یعنی همیشه اینجا میمونیم؟ دیگه بر نمیگردیم شهر؟ ننه سرمو بوسید. قربونت برم ننه، بریم تو، هوا سرده. سوق زده وارد ساختمون اصلی شدیم. از دیدن اون همه تجملات دهنم باز مونده بود و مدام به اطراف نگاه میکردم. وارد سالن که شدیم با دیدن 2 زن میان سال که روی مبلای زرشکی رنگ نشسته بودن مؤدبانه سلام کردم. ننه اشاره‌ای به 3 نفر ما کرد و گفت عمه اشرت و عمه مهری عمه‌های شما هستن. هرچند اونا زیاد ما رو تحویل نگرفتن، اما به سفارش ننه دست هر 2 نفر رو گرفتیم و بوسیدیم. کمی بعد زن مسنی از پله‌های طبقه بالا پایین اومد. زنی قد بلند با موهای یک دست سفید که ماتیک قرمزش از دور چشم خیره می‌کرد. کنجکاو نگاهی به ننه انداختم که لبخند معذبی زد و گفت گلابتون خانم، مادر بزرگ شماست. از تعجب دهنم باز مونده بود. اصلا به اون زن نمی‌اومد مادر بزرگ ما باشه. البته که بعدها فهمیدیم زن دوم آقا جونه و هیچ وقتم صاحب بچه نشده. چسبیده به ننه روی مبل نشسته بودیم که یه دفعه آسیه گفت ننه، خبری از آقام نشد؟ عمه اشرت رو ترش کرد. ننه یعنی چی؟ والا بچه‌های ما که تو روستا بزرگ شدنم به ما میگن مامان. آسیه لعور چید و ساکت شد. ننه با محبت گفت پیداش میکنن مادر، آقا جونتون رفته دنبالش. عمه مهری که انگار مهر بیشتری نسبت ما داشت با محبت گفت 1000 ماشاءالله، چه دخترایی، عین دسته گل میمونن. بازم خوب دخترا رو شوهر ندادی سمیه. خودمون تو قوم و خویش پسرای خوب داریم. بعدم پشتش مینازو کرد. نه این که رفت دختر از غریبه گرفت. لااقل بچه‌هاش با قوم خودمون وصلت کنن. گلابتون خانم که جو سنگین رو دید اشاره‌ای به ننه کرد. ببرشون بالا، میگم براشون غذا بیارن. ننه چشمی گفت و سری هر 4 نفر از پله‌ها بالا رفتیم و دوباره وارد یه سالن بزرگ و مجلل شدیم که با تعجب گفتم یعنی ما قراره اینجا زندگی کنیم ننه؟ آسیه قری به گردنش داد و با طعنه گفت نگو ننه، بگو مامان، میخوای اینا مسخرمون کنن؟ حالا که اومدیم اینجا باید سعی کنیم همرنگ اینا بشیم. والا انگار ما تو دهات بودیم، نه اینا. ننه اشاره‌ای به یکی از اتاقا کرد. این 2 تا اتاقو دادن به ما، بیاید بریم یکم استراحت کنید. وارد اتاق بزرگتر شدیم. 2 تا تخت 1 نفره تو اتاق بود. با شوق خودم رو روی تخت انداختم و بی فکر گفتم ننه، یعنی مامان، ما چرا تا الان نیومدیم اینجا؟ دیدی که آقا جون خیلی راحت ما رو قبول کرد. اصلا چرا ما این همه سال با نداری و بدبختی زندگی کردیم وقتی آقام همچین خانواده‌ای داشته؟ ننه روی تخت نشست و آهی از ته دل کشید. آقات خانزاده بود. جد پدریش خانه این ده و ده بالا بود. واسه خودشون بروبیایی داشتن. این خونه هم ارثیه خانه. آقا جون تو همین چند سال اخیر کوبیده و از نو ساخته اینجا رو. بیشتر زمینای ده واسه آقا جون تو برادراشه. هنوزم حرفشون تو این ده برو داره. نه این تک پسر این خونه بود. مادر منم کلفت بی ارزش این خونه. رعیت زاده و بدبخت. جوری که گاهی نون شب نداشتیم برای خوردن. وقتی واسه اولین بار برای کمک به مادرم اومده بودم تو این عمارت، نه این منو دید و عاشقم شد. نه لبخند محوی زد. انگار به یاد روزای خوش جوونی افتاده بود. منم دلباختش شده بودم. نه این خوش‌تیپ‌ترین جوون این ده بود. مال و منال داشت. اگر زنش می‌شدم، خانواده‌ام از فلاکت و بدبختی نجات پیدا می‌کردن. اما من خیلی تو رویا و خیال بودم. وقتی آقات گفت منو می‌خواد، جنگ شد تو این خونه. دست مادرمو گرفتن و پرتش کردن بیرون از این خونه. نعیم رو هم فرستادن شیراز پی درس و دانشگاه. ولی نعیم بد جور لش کرده بود. اولش شاید اونقدرم عاشق من نبود. لش کرده بود با پدری که عمری حرف خودش بود. می‌خواست یه بار جلوی پدرش وایسه. این وسط هم منو بدبخت کرد هم خودشو. انقدر تو گوشم از زندگی رویایی گفت که خام شدم و بدون خبر خانواده‌اش به عقدش در اومدم. خانواده من که از خداشون بود. هرچی نبود، نعیم تک پسر و وارث کلی ثروت بود. خبر نداشتم پدرش سر لج میفته و نعیمو از خودش میرونه. اون موقع‌ها من هنوز بچه نداشتم. آقا جونت انقدر عذابمون داد که وسایلمون رو جمع کردیم و راهی شهر شدیم. ننم میگفت بچه اولو که بیاری دل آقا بزرگ به رحم میاد و شما رو قبول میکنه. رضا به دنیا اومد اما ما رو نبخشیدن. بعدش آسیه، بعدش هم فریده و تو. هر بار برای دستبوسی رفتیم و ما رو از خودشون روندن. فریده با غصه گفت آقام از کی رفت سمت اون زهرماری؟
چی بگم ننه؟ خدا نگذره از رفیق ناباب. هم آقا تو آلوده کردن، هم پاشو به خونه های ناجور باز کردن. حتی بعد از اون جریانات و درگیر شدن پدرت با اون زهرماری، من یه بار دیگه پناه آوردم به آقا بزرگ، اما قبولم نکرد. گفت هر وقت از نعیم طلاق گرفتی و گذاشتی با اونی که من میخوام ازدواج کنه، اون وقت میبخشمت و اجازه میدم برگرده ده. الانم دست و دلشون لرزیده بابت گم شدنش، وگرنه اینا آدمایی نیستن که رحم و مروت داشته باشن. حالا امیدم به عمه هاتونه. مهری زن خوبیه. شاید اون بتونه آقا بزرگ رو راضی کنه تا ما همینجا بمونیم. اینو گفت و مشغول ماساژ دادن پاهاش شد. موندم اینا چطور هر روز این همه پله رو بالا و پایین میکنن. والا که من بریدم تو همین 2 روز. آسیه سرخوش خودش رو روی تخت انداخت. اینا که این ما عمری زحمت نکشیدن ننه. آخ یعنی مامان. اینا ته زحمتشون 4 تا پله بالا پایین کردنه. واسه همین سختشون نیست. بعد به سمت ننه برگشت. اگر آقا رو پیدا کنم برمیگردیم شهر. ننه سری تکون داد. نمیدونم. تو دعا کن آقا سعی و سالم برگرده. با اعتراض گفتم فقط منم که نمیدونم آقا کجا رفته و چه بلایی سرش اومده. خب چرا به من نمیگید؟ آسیه قرولند کنان گفت تو هنوز بچه‌ای، لازم نکرده بدونی. بحث بین من و آسیه که بالا گرفت، ننه به سختی میونه رو گرفت و گفت بسه، میخواید اینجا آبروریزی را بندازید؟ صداتون تا پایین میره. با حرص نگاهمو از آسیه گرفتم. لابد من غریبم دیگه ننه، واسه همین به من نمیگید. آسیه که همیشه طرفدار آقام بود گفت هر کاری کرده اون آقای ماست، حق نداریم سرزنشش کنیم. ننه اما با عصبانیت گفت آقات غلط اضافه کرده. با خواهر یه نره خری ریخته رو هم، زن رو رسوا کرده و ول کرده رفته. آبروی زن شوهردار رو برده، رسوایی به بار آورده. انتظار نداری واسه این کارش دادار دور را بندازم که اهل شهر رو خبر کنم که مردم بیایید شوهر من. لا اله الا الله. داداشای دختره ریختن آقا تو بردن. کجا؟ منم نمیدونم. حالا شما بشینید عین سگ و گربه بزنید تو سر هم، ببینم چی نصیبتون میشه. بعدم 2 دستی کوبید تو سرش. عمری با آبرو زندگی کردم که تهش واسه خاطر همچین چیزی پناه بیارم به این خونه. خیال کردید واسه من راحت بشینم جلوی عمه هاتون که چشم دیدنمو ندارن و از هنر آقاتون بگم؟ اینا بفهمن نعیم از روز اولی که از اینجا رفتیم افتاده پی زنهای مردم، 1000 جور ریچار بار من میکنن. همین الانم میگن لابد زن نبودی و زنیت نداشتی که برادر ما به راه خلاف کشیده شده. حالا هزاری هم من بگم که والا بلا من دست به هر کاری زدم تا نعیم دست بکشه از این وامونده. اونا که قبول نمیکنن برادر خودشون خطاکار بوده. با تعجب به فریده نگاه کردم. سرشو پایین انداخته بود و عین ابر بهار گریه میکرد. آسیه هم با اخمایی در هم خیره بود به زمین که ننه با غصه گفت حرف این رسوایی برسه به گوش غریبه ها رسوا میشیم. هر ستاتون میمونید رو دستم. میفهمید؟ فرشته با تو هم زبون به دهن میگیری. نشنوم جایی حرفی بزنی و حتی عمه هاتم درست و حسابی نمیدونن ماجرا چی بوده. آبروی نعیم بره انگار آبروی ما رفته. اینا کلی پسر دارن تو قوم و خویش. شما هم تنها نوه‌های پسری آقا بزرگید. هر کسی آرزوشه با شماها ازدواج کنه. باید سعی کنیم جوری رفتار کنیم که حتی بعد پیدا شدن آقاتونم باز ما رو اینجا نگه دارن. آسیه مطمئن گفت من که چیزی نمیگم. اینا رو به اون فرشته دهن لق بگو که هم حرافه و هم فضول. نگاه تندی بهش انداختم ولی از ترس ننه جوابشو ندادم. طولی نکشید تا 2 از خدمه خونه با غذای مفصلی وارد اتاق شدن. 2 سینی بزرگ پر از ظرف و ظروف و غذا، پلو و خورشت و مرغ سرخ کرده و چند نوع سالاد و ترشی و ماست. دهنم آب افتاده بود. تو عمرم اون همه غذا رو یه جا ندیده بودم. فقط منتظر بودم اون 2 زن برن تا دلی از عطا در بیارم. 100 بار آب دهنمو قورت دادم تا بالاخره زنا رفتن. در هنوز کامل بسته نشده بود که یه رونه کامل رو برداشتم و بی توجه به تشر ننه و نگاه تند آسیه مشغول خوردن شدم. اون غذا برام بهترین غذایی بود که تو کل عمرم خورده بودم. لبخند از لبم دور نمی‌شد و به هیچ چیزی جز پر کردن شکمم فکر نمی‌کردم. بعد از خوردن غذا اونقدر سنگین شده بودم که خیلی زود روی تخت کنار پنجره خوابم برد. بودن تو خونه ی آقا جون واسه من نعمت بزرگی بود. دیگه درس و مدرسه هم واسم مهم نبود. فقط دلم می‌خواست اون خونه ی بزرگ بچرخم و ناخنک بزنم به انواع و اقسام خوراکیایی که روی میز وسط سالن بود. داداش رضا برگشته بود شهر تا به آقا بزرگ تو پیدا کردن آقام کمک کنه. فردای اون روز ننه بعد از 1000 بار دست کردن رفت پایین تا از گلابتون خانم اجازه بگیره سری به خانواده‌اش بزنه. تازه اونجا فهمیده بودم
که ما 2 خاله و 2 دایی هم داریم. ننه میگفت بعد از رفتنشون به شهر آقا بزرگ اجازه داده خانواده‌اش برگردنده و تو خونه پدریشون زندگی کنن. ننه حالا بعد از سالها میخواست بره خانواده‌اش رو ببینه. دفعه اول ما رو نبرد. من فکر میکردم میترسه از روبرو شدن با خانواده‌اش و نمیخواد تو دیدار اول ما رو ببره. اما آسیه نظر دیگه ای داشت. میگفت ننه اول میخواسته ما رو ببره اما عمه‌ها مانع شدن. گفتن خودت اگه میخوای میتونی بری خانواده‌ت رو ببینی. اما اجازه نداری برادرزاده‌های ما رو ببری. یه جوری در قبال ما احساس مالکیت داشتن، انگار نه انگار سال از ما بی خبر بودن. رفت و برگشت ننه چند ساعتی طول کشید. وقتی برگشت حالش خیلی خوب بود. از دیدن خواهرها و برادراش حسابی خوشحال بود و انگار دیگه جز نبود آقام غم دیگه‌ای به دل نداشت. هرچند آسیه میگفت ننه دیگه به فکر آقا هم نیست. 3 روز از اومدنمون به اون عمارت بزرگ گذشته بود. انگار زندگی رنگ و بوی دیگه‌ای گرفته بود واسم. هرچند اجازه نداشتیم از خونه بیرون بریم. اما بودن توی اون عمارت بزرگ و خوردن غذاهای عیونی حسابی بهم ساخته بود که دیگه نه تنها درس و مدرسه و نه تنها آقا بلکه حتی نبود رضا هم اونقدر اذیتم نمی‌کرد. روز 3 بود که سر نهار سر و صدایی از تو حیاط شنیدیم. حالا بعد از گذشت 3 روز از اومدنمون به عمارت اجازه داشتیم سر سفره نهار با اهل خونه بشینیم. با گلابتون خانم که زنی حدوداً 60 و اندی ساله بود و 10 سالی میشد با آقا بزرگ ازدواج کرده بود و عمه‌ها که در نبود شوهراشون عادت داشتن نهار رو تو عمارت می‌خوردن. تازه فهمیده بودم گلابتون خانم عمه شوهر عمه اشرته که تو جوونی بیوه شده و سالها بعد با اصرار آقا بزرگ به عقد اون در اومده و خانم خونش شده. زنی پرجذبه و جدی که کسی رو حرفش حرف نمیزد و خودش هم زن کم حرفی بود. با شنیدن سر و صداها آسیه بی‌طاقت از جا بلند شد و از پنجره نگاهی به بیرون انداخت و یه دفعه هیجان زده گفت آقام اومده. اینو گفت و دوی سمت حیاط. گلابتون خانم و عمه‌ها و مامان و فریده هم به سمت حیاط رفتن. منم با اکرا بشقاب نصف نیممو گذاشتم و چش گرفتم از اون میز پروپیمون و به سمت حیاط رفتم. آقام برگشته بود. رضا زیر بغلش رو گرفته بود و آقا بزرگ جلوتر ازش با اخمایی در هم داشت به سمت ساختمون می اومد. مردی قد بلند با یه پالتوی بلند تا زیر زانوش و یه کلاه فرنگی. پیپی توی دستاش بود و با اقتدار راه می رفت و هیچ بهش نمی اومد تنها پسرش به همچین حال و روزی افتاده باشه. رضا علنا داشت آقا رو می کشید. مشخص بود حسابی کتک خورده و نبوده اون زهرماری داغونش کرده. آسیه دویی تا کمک کنه به رضا و زیر بغل آقا رو گرفت. آقا بزرگ با جدیت به سمت رضا برگشت. ببرش زیر زمین. آسیه با اعتراض گفت زیر زمین؟ چرا؟ مگه نمیبینید حالش خوب نیست؟ آقا بزرگ با عصبانیت به سمت آسیه برگشت و همونطور که با جدیت نگاش میکرد خطاب به ننه گفت سمیه، دخترت انگار بزرگتر کوچیکتری حالیش نمیشه و عصاش رو به زمین کوبید و صداشو بالاتر برد. تو این عمارت کسی رو حرف من حرف نمیزنه. میفهمی؟ تو یه الف بچه کی هستی که میخوای دستور منو نادیده بگیری؟ یالا رضا. رحیم، تو هم بیا کمک کن ببرین تن لش این پسر رو بندازین تو زیر زمین تا یکی رو بیارم ترکش بده. بعدم قرولند کنان گفت انتظار نداری دست این مردا که مریض الاحوال رو بگیرم و را بیفتم تو کوچه خیابون و افتخار کنم به داشتن همچین پسر ناخلفی. یالا برید داخل. رضا و مردی که اسمش رحیم بود و کارای خرید خونه رو میکرد آقامو بردن به سمت زیر زمین. انتهای حیاط چند پله به دری کوچیک میخورد که زیر زمین عمارت بود و پر بود از دبه‌های ترشی و شور و سرکه و آبغوره. یه بار همراه یکی از خدمه زن تا دم در زیر زمین رفته بودم، اما خوف کرده بودم از وارد شدن به اون اتاقک تاریک. آسیه بغض کرده بدون اینکه حرفی بزنه پشت سر آقا بزرگ داخل شد و از پله‌ها بالا رفت. آقا بزرگم اصلا محلش نداد. فقط نیم نگاهی به من و فریده انداخت. کسی به شما دوتا سلام کردن یاد نداده؟ سمیه، این چه طرز بچه تربیت کردنه؟ روز اولی که من اصرار داشتم نه این با یکی هم قد و قواره خودش ازدواج کنه دلیل داشتم. اگه زنش یکی از خودمون بود این پسر به این حال و روز نمیافتاد. بچه‌هاشم انقدر وقیح و زبون دراز نمیشدن. با خجالت سلامی کردم. آقا بزرگم اما حتی جواب سلامم رو نداد. پالتوش رو روی دست یکی از خدمه انداخت و با اخمایی در هم به سمت اتاقش رفت. اتاقش یکی از بزرگترین اتاقای عمارت بود. حتی جنس در اتاقش هم با درای دیگه فرق داشت. از سالن که بیرون رفت انگار راه نفسم باز شد. عمه اشرت اما با غرور گفت شما ادب و تربیت ندارید.
به محض دیدن آقا بزرگ باید میرفتید برای دستبوسی. سمیه، یکم به دخترات ادب و تربیت یاد بده. ننه اشاره‌ای کرد تا بالا بریم. برای فرار از سرزنش‌ها سری از پله‌ها بالا دویدیم. ننه کلی آسیه رو سرزنش کرد و ازمون خواست محض دیدن آقا بزرگ برای دستبوسیش بریم. آسیه اما با غصه گفت از کجا آقا رو پیدا کردن؟ همون لحظه ضربه‌ای به در خورد و داداش رضا وارد اتاق شد. پریشون حال بود و خسته. سری از روی تخت بلند شدم و ازش خواستم بشینه سر جام و لیوان آبی به دستش دادم و کنار پاش نشستم و سری جوراباشو در آوردم. آسیه با ناراحتی گفت آقا رو از کجا پیدا کردی داداش؟ چرا اینقدر سر و صورتش کبود و زخمی بود؟ چی به روزش اومده؟ رضا خیره شد به من. انگار نمیخواست جلوی من حرف بزنه. جوراباشو تو هم گره زدم و انداختم گوشه ی اتاق و گفتم من همه چی رو میدونم داداش. میدونم کی آقا رو برده. رضا کلافه دستی به موهاش کشید. به سختی پیداش کردیم. برده بودنش توی خونه خرابه. به حد مرگ کتکش زده بودن. نمیدونم آقا جون چی بهشون گفت که مجبور شدن آقا رو تحویل بدن. ولی بد کینه داشتن از همون ننه. جوری که نفرت رو میشد از تو چشماشون خون. یکیشون که جوان‌تر بود و سرش باد داشت، وقتی داشتیم آقا رو میبردیم تو ماشین، گفت بعد از این از سایه خودتونم باید بترسید، چون محال دست از سرتون بردارم. ننه با غصه گفت چه میشه کرد؟ فعلا که اینجاییم. اینجا هم جامون امنه. غصه نخور مادر. آقا جون یکی رو خبر کرده بود تا بیاد و آقامو ترک بده. البته که تو اون مدت انگار از اون زهرماری کمتر بهش رسیده بود و تا حد زیادی وابستگیش کم شده بود. اما هنوزم اگه رهاش میکردن بیشک به سمتش کشیده میشد. آقا جون سپرده بود تا براش غذای مقوی درست کنن و هرچند زیاد چشم دیدن ما رو نداشت، اما انگار دست و دلش برای تنها پسرش لرزیده بود. و البته صدقه سر بودن آقام بود که مجبور شده بود ما رو هم توی خونش نگه داره. رضا وقتی فهمید از وقتی اومدم مدرسه نرفتم، سری از تو کیفش پروندم و بیرون کشید. حواسم به مدرسه تو هم بوده. فردا تو رو میبرم مدرسه ثبت نام میکنم. ننه کنجکاو نگاهی به همون انداخت. رضا جان، یعنی آقا بزرگ اجازه داده ما برای همیشه اینجا بمونیم؟ نمیشه که یه روز اینجا یه روز ده. واسه مدرسه این بچه میگم نکنه یه وقت آقات که ترک کرد عذر ما رو بخوان و بیرونمون کنن. رضا با تردید گفت فکر نکنم ننه. آقا بزرگ وقتی فهمید فرشته مدرسه میره خودش با هم اومد تا پرونده رو بگیرن. وگرنه به من تنها که پرونده نمیدادن. فقط باید حواستون باشه آسته بریم آسته بیاین تا آقا جون از دستمون دلگیر نشه. بعدم خودش و ننه کلی ما رو نصیحت کردن که حواسمون جمع باشه و به اهل امارت احترام بذاریم. مخصوصا به آقا جون که ننه میگفت باید تلاش کنیم تا رضایتش رو جلب کنیم. از فردای اون روز صدای داد و ناله آقام هر از گاهی به گوشم میرسید. آقا جون اما قدغن کرده بود که ما حتی نزدیک زیر زمین بریم. عوضش خودش هر روز با یه دکتر به آقام سر میزد و اینجوری خیال ننه و ما هم راحت شده بود که آقا جون هوای پسرشو داره و اونم خیلی زود خوب میشه. زندگی جدید ما تو اون ده شروع شده بود. هرچند طعنه و کنایه زیاد میشنیدیم. عمه‌ها به ننه عین یه آدم بی‌ارزش نگاه میکردن. به هر کارش ایراد میگرفتن و مدام مشکل آقام رو و افتادنش دنبال زنای مردم و گردن ننه مینداختن. میگفتن تو اگر زن بودی و زنیت داشتی که نعیم نمیافتاد دنبال زن متأهل. ننه هم همیشه زبونش کوتاه بود. خیال میکرد آقا بزرگ بهش لطف کرده که تو خونش راش داده. واسه همین باید در برابرشون گردن خم کنه و هر چی گفتم بگه چشم. تو اون مدت منم دوباره میرفتم مدرسه. زمستون به نیمه رسیده بود که آقامم از اون زیر زمین بیرون اومد. سالم و سر حال. آقا جون 6 تنگ حواسش به آقام بود. هر جا میرفت و خودش میبردش و چشم ازش بر نمیداشت. از ترس اینکه دوباره دنبال اون کارای خلاف بیفته. طبقه بالا رو هم کامل خالی کرده بودن و در اختیار ما گذاشته بودن. یه اتاق برای رضا، یه اتاق برای ما دخترا، یه اتاق هم واسه ننه و آقام. که البته ما جرئت نداشتیم جلوی بقیه به ننه بگیم ننه. باید میگفتیم مامان. یا اول صبح که میرفتیم پایین باید دست گلابتون خانم رو میگرفتیم و صبح خیر میگفتیم و با احترام با آقا جون حرف میزدیم. آقام تازه از زیر زمین بیرون اومده بود که یه خواستگار خوب واسه آسیه پیدا شد. یکی از اقوام دور آقا جون توی مراسم ختم آسیه رو دیده بود. آسیه‌ای که حسابی هم رنگ جماعت شده بود و عین عمه‌ها چادر سر میکرد و رو میگرفت و خودشو به اونا میچسبون بلکه صدقه سرشون یه شوهر خوب گیرش بیاد. عباس جوون 30 ساله‌ای بود که یه مغازه مکانیکی داشت. مغازه رو از آقاش به ارث برده بود و خودش هم سالها بود مکانیک بود.
آقا جون که تاییدش کرد خیلی زود مراسم خواستگاری برگزار شد و تو چشم هم زدنی آسیه به عقد عباس در اومد. سال داشت نو میشد و قرار بود آسیه عید همون سال عروسی کنه و بره سر خونه زندگیش. صدق سر اعتبار آقا جون داشتن تو زمینی که کنار خونه پدر شوهرش بود واسش که خونه میساختن تا مستقل باشه. آسیه هم خدا رو بنده نبود. خیال میکرد شاخ قول شکونده که هنوز 6 ماه نشده تونسته شوهر کنه. یا عباس میگفت 100 تا عباس از کنارش در میومد. همین که عقد کردنم دیدارشون قدغن شد. آقا جون میگفت من تو این ده آبرو دارم. نمیشه که دختر جوون راه بیفته تو کوچه و خیابون و دست و دست نامزدش با هم راه برن. مردم چی میگن؟ آسیه هم قراشو به مامان میزد و چشماشو به آقا جون میگفت. خوب سیاست داشت و بلد بود چطور خودشو تو دل اهل خونه جا کنه. جوری که آقا جون جور دیگه ای تا میکرد باهاش. حتی جهیزیه کامل بهش داده بود و هر بار که حرفی میشد میگفت الحق که آسیه دختر عاقل گوش به حرفیه و مطمئنم منو جلوی قوم و خویش سرفراز میکنه. یادم اسفند ماه بود و آقا جون همراه آقا مرزا رفته بودن اون دور اطراف فرای گردش. آسیه از صبح جیگر مامان له کرده بود که بذار برم دیدن عباس. گلابتون خانم خودش رفته بود تو مطبخ و آش پخته بود و آسیه میخواست یک کاسه واسه نامزدش ببره و به بهونه اون آش دیداری تازه کنن. مامان که اصرار آسیه را دید بلجبار گفت باشه برو، ولی فرشته باید همراهت بیاد. تنها نمیشه بری. آسیه با حرص نگاهی به هم انداخت. اینو ببرم چیکار؟ خونش که نمیخوام برم. تا دم مغازه میرم و این کاسه رو میدم دستشو برمیگردم. مامان همونطور که از پله ها پایین میرفت گفت همین که گفتم. نمیخوام از عمه ها حرفش شوم. با فرشته میرید و برمیگردید. 2 تا کاسه هاشم واسه خاله هات ببر. ثواب داره. از اون ور برو دیدن نامزدت ببینم دست از سر من برمیداری یا نه. آسیه با هرسینی رو برداشت و 3 تا کاسه آش گذاشت داخلش و رو به من که با بلوز و شلوار داشتم تو خونه میچرخیدم گفت برو یه لباس این آدمیزاد تنت کن با هم بیا. ما این سر و وز نمیبرم تا شکلکی واسش در آوردم و گفتم من اصلا باهات نمیام. منتم بکشی نمیام. آسیه با هرس گفت گم شو یه دامن پات کن بیا، انقدر منو هرس نده. چپ چپ نگاش کردم. تو میخوای نامزده تو ببینی؟ چی گیر من میاد این همه راه باهات بیا؟ آسیه عصبانی پا به زمین کوبید. جهنم. اون روسری قرمز رو که گلابتون خانم بهم داده رو میدم بهت. نیشم تا بناگوش باز شد. واقعا میدی؟ و رو کردم به فریده که گوشه ی اتاق نشسته بود و داشت گلدوزی میکرد. فریده تو شاهدی. اون روسری قرمزه که گلای ریز قرمز داره مال منه. آسیه با هرس گفت سگ خور بیا بریم. سرخوش دویدم و دامنی پام کردم و به اصرار آسیه چادر رنگی روی سرم انداختم و همراهش از خونه بیرون زدم. همین که وارد کوچه شدیم اما آسیه سینی آشو داد دستم و هر زده گفت بیا اینجا. اینو گفت و با عجله به سمت کوچه خلوت پشت عمارت رفت. منم غرغر کنان دنبالش رفتم. سری چادر از سر برداشت و یه ماتیک سرخ رنگ به لبش زد و کمی هم گونه هاش رو سرخ کرد. با تعجب نگاش کردم و رو ترش کردم. چی کار میکنی آبجی؟ مامان بفهمه زندت نمیذاره. به تندی گفت به تو چه؟ فضولی مگه؟ نبینم بری به مامان حرفی بزنی یا دارم میرم دیدن شوهرم. خلاف شهر که نکردم. بعدم تیکه‌ای از موهای لختش رو از زیر چارقد بیرون انداخت و چادرش رو سرش کرد و گفت بیا اول بریم خونه خاله ها، آشو تو ببر بده بهشون، بعد میریم مکانیکی. یا اصلا تو برو آش خاله ها رو بده، من آش عباسو میبرم. ابروی بالا انداختم و گفتم نه خیرم. مامان تاکید کرده همراه تا مکانیکی بیا. خودت هم میدونی دهنم لقه. یهو زبونم میلغزه و بهش میگم تنهایی رفتی یا اون وقت دیگه دیدن نامزدت قدغن میشه. آسیه هرسی گفت صبر کن جونور، نوبت تو هم میشه. اون وقت خالیت میکنم. پشتش مینازو کردم. من عین تو حول شوهر نیستم. میخوام درس بخونم برم دانشگاه واسه خودم کسی بشم. نگاه بعدی به هم انداخت. به خواب ببینی آقا جون بذاره بری دانشگاه بیچاره. جلوی در خونه ی خاله اکرم که رسیدیم آسیه از ترس اینکه کسی آرایشش رو ببینه کامل با چادر رو گرفته بود. کاسه آشا رو من دادم دست خاله اکرم، اما تا خواستم خداحافظی کنم خاله با شوق گفت فرشته جان این همه راه اومدی، خوب یکم اینجا بشین. ادریسم تازه از سر زمین برگشته. به خدا هر روز میگه دلم میخواد یه بار این خاله و دختراشو دعوت کنی خونه، یکم با هم اختلاط کنیم. مادرت که ما رو قابل نمیدونه. لااقل شما این همه راه اومدید یکم بشینید. آسیه چشم ابروی اومد که یعنی قبول نکن. خیلی دلم میخواست سر لج اونم که شده قبول کنم، اما چشم دیدن ادریسو نداشتم. خاله تو همون چند دیدار محدودی که ما رو دیده بود همش سعی میکرد منو به پسرش بچسبونه. میگفت از بین 3 تا دختر سمیه یکیش باید عروس من بشه.
هر بارم اینو میگفت به من نگاه میکرد. خیال میکرد من از خدام زن پسرش بشم. زن پسری که همش 3 کلاس سواد داشت و رضا 1-2 بار گفته بود حین کشیدن سیگار دیدتش. با اکراه گفتم ما باید بریم چند جای دیگه آش ببریم خاله جان. انشالله سر فرصت. باشه. خاله که معلوم بود دلخوره گفت شما با بزرگون نشست و برخاست کردی، دیگه خونه زندگی ما رو قابل نمیدونید خاله. لبخندی زدم و با دلجویی گفتم این چه حرفیه خاله جان؟ حتما قبل از تحویل سال بهتون سر میزنیم. اینو گفتم و سری از خونشون بیرون زدم. نزدیک مکانیکی که شدیم، آبجی آسیه دور و برا پایید و وقتی دید کسی نیست سری چادرشو یکم عقب کشید و موهاشو بیرون ریخت. با طعنه گفتم چشم آقا جون روشن. بدون اینکه جوابمو بده کاسه رو برداشت و با شوق گفت نه جلوها، بذار 2 دقیقه باهاش خلوت کنم. جلوی در مکانیکی ایستادم تا آسیه بره دل قلبشو بگیره و بیاد. داشتم با نوک کفشم با سنگریزه‌های روی زمین بازی می‌کردم که صدای مردونه‌ای به گوشم رسید. سلام خانم. سرمو بالا گرفتم و صاف ایستادم. مردی که روبروم بود یه جوون تقریباً 26-7 ساله بود. قد متوسط با چشمای درشت مشکی و ابروهای پیوسته. صورتی استخونی داشت با لبای باریک با یه بینی استخونی. به سختی آب دهنم و قورت دادم و با ترس نگاهی به اطراف انداختم. انقدر مامان و رضا ما رو از بی آبرویی ترسونده بودن که همش میترسیدم کسی ما رو ببینه و حرف در بیاره پشتمون. مرد دستی به سرش کشید. من شاگرد عباس آقا. بعد خندید و گفت خواهرتون بود اون خانومی که رفت داخل، درسته؟ چون گفت خواهرش دم در منتظره و نمیتونه زیاد بمونه. زیر چشمی نگاش کردم و 4 قدم جلوتر کشیدم. وقتی سکوت منو دید با فاصله ازم ایستاد. من 1 ماه اومدم این روستا. همینجا تو اتاق ته مکانیکی هم میخوابم. شما هم انگار خیلی وقت نیست اومدید اینجا. درسته؟ نمیدونم چرا انگار زبونم تو دهنم نمیچرخید. از شدت خجالت خیس و عرق شده بودم و فقط منتظر بودم آسیه بیاد و سری برگردیم امارت. اما مگه آسیه دل میکند از اون نامزدش؟ شاگرد عباس با فاصله کمی ازم ایستاد و گفت مدرسه میرید؟ سری به نشونه یاره تکون دادم. کلاس چندمی؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم امسال سیکل میگیرم. من دیپلم دارم ولی چون خیلی به مکانیک علاقه داشتم اومدم تو این کار. خانوادم شهرن. من واسه کار اومدم اینجا. عباس آقا خیلی ازم راضیه. لبخند نصف و نیمه‌ای زدم و سرمو پایین انداختم. ناراحت نمیشه اگه بهت بگم دختر قشنگی هستی؟ قیافت اصیله. نجابت داره. تا حالا دختری به این قشنگی ندیدم. سرمو پایین انداختم تا لبخند از سر شوقمو نبینه. به خودم که اومدم دیدم ایستادم کنار اون جوون، دارم از زندگیمون و نحوه اومدنمون به روستا و از و نسب آقا جون و شغل رضا و تاریخ عروسی آسیه میگم. انگار نه انگار این مرد غریبه‌ای بود که همش چند دقیقه بود میشناختمش. همش تقصیر این زبون وامونده بود که انگار کنترلش از دست من خارج بود. داشتم با صدای بلند به شوخیش میخندیدم که آسیه از مکانیکی بیرون زد. ما رو که کنار هم دید حسابی اخماش در هم شد. سری صاف ایستادم و خودم رو جمع جور کردم که همون موقع مرد جوان قبل از رسیدن آسیه آهسته گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.